تنبیه رازآمیز. یزدگرد ساسانی پسری به نام بهرام داشت. بهرام 13 ساله بود و هنوز بسیاری از آداب و رسوم دربار و شاهی رو نمیدونست. روزی بهرام از روی نادانی و بدون اینکه قصدی داشته باشه به حرم سرای پدرش وارد شد. یزدگرد با دیدن بهرام فهمید اون هنوز انقدر ادب نیاموخته که بدونه نباید به حرم سرای پدرش وارد بشه. یزدگرد بهرام رو نزد خودش فراخوند. به اون گفت همین الان تازیانه‌ای بردار و به سوی نگهبان حرم سرا برو. اون رو 30 تازیانه بزن، بعد هم برو اون رو نزد نگهبان ایوان شاهی ببر و جای اونها رو با هم عوض کن. بهرام هرچه فکر کرد متوجه نشد که دلیل این کار چیست، اما دستور پدرش را اجرا کرد. نگهبان حرم سرا را 30 ضربه شلاق زد، بعد هم جای او را با کسی دیگر که پدرش گفته بود عوض کرد، در حالی که اصلا متوجه نشده بود که چه رازی در این کار نهفته است. چند روز بعد دوباره بهرام برای اینکه پدرش را ببیند به سمت حرم سرا رفت. این بار نگهبان جدید حرم سرا جلوش رو گرفت و از بهرام خواست از اونجا برگرده. بهرام گفت با پدرم کار دارم. نگهبان جدید گفت همین الان از اینجا دور شو وگرنه همین حالا 30 ضربه شلاق بر تو خواهم زد. به خاطر بلایی که سر نگهبان قبلی آوردی و 30 ضربه شلاق دیگر هم نوش جانت خواهم کرد به خاطر بلایی که میخوای سر من بیاری. یا الله بزن به چاک. بهرام که تازه متوجه اوضاع شده بود از اونجا دور شد. این خبر رو به گوش یزدگرد رسوندن. یزدگرد از این کار نگهبان خوشش آمد، به او پاداش داد. سلام دوستان عزیز، اینجا کانال شب داستانه. خیلی خوشحالم که همراه من هستید. امروز قراره چند تا حکایت زیبا از جامی رو با هم دیگه بشنویم که همگی آموزنده و شیرینن. تا پایان همراه ما باشید. قبل از هر چیزی ممنون میشم کانال منو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایک کنید. بریم سراغ حکایت بعدی. جاجو بیابان نشین. حجاج ابن یوسف یکی از ستمگران مشهور تاریخ است. در بیان ظلم‌ها و ستم‌هایی که حجاج بر مسلمانان و غیر مسلمانان روا داشته در بسیاری از کتب‌های تاریخی و ادبی به تفصیل سخن رفته. روزی حجاج با سپاهیان خود به صحرا رفته بود. زمانی که مشغول شکار بود از سپاهیانش جدا افتاد. حجاج سوار بر اسب خود در بیابان حرکت می‌کرد. از دور بیابان نشینی رو دید که مشغول چراندن شتران خود است. حجاج با دیدن اون بیابان نشین به سویش رفت. وقتی به اون نزدیک شد دید که بیابان نشین مشغول شکار شپش‌های لباس خود است. شترها با دیدن حجاج رم کردند. بیابانگرد که حجاج رو اصلا ندیده بود و نمیشناخت سر خودش رو بلند کرد و با عصبانیت گفت این دیگه چه جانوریه که شترهای منو رم میده؟ حجاج به اون نزدیک شد. بیابانگرد دوباره فریاد زد خدا تو را لعنت کند، مگر مرض داری که شترهای مرا رم میدهی؟ حجاج پوزخندی زد و هیچ حرفی نزد. جلوتر رفت و گفت سلام علیکم ای بیابانگرد. مرد با تمسخر گفت لا علیکم السلام ولا رحمت الله ولا برکاته. حجاج از این پاسخگویی تعجب کرده بود، حرفی نزد و فقط گفت من تشنه‌ام و کمی آب میخوام. بیابانگرد گفت از اسبت پیاده شو، سرت را مثل گاو در این ظرف کن و آبت را زهرمار کن. حجاج همانطور با تعجب از این رفتارهای مرد صحرانشین به اون نگاه کرد. بیابانگرد به اون گفت ببین غریبه، حواست باشد، من نوکر تو نیستم. توقع نداری که دست به کمر شوم و برایت آب بیاورم. حجاج از اسبش پیاده شد. کمی آب نوشید و سپس کمی به مرد نزدیک شد. از اون پرسید ای مرد، به نظر تو بهترین انسان در جهان کیست؟ بیابان نشین بیدرنگ پاسخ داد خب معلوم است پیامبر خدا حضرت محمد
که درود خدا بر او و خاندانش باد. بعد هم اضافه کرد البته به کوری چشم تو. حجاج پرسید نظرت درباره علی ابن ابی طالب چیست؟ بیابانگر جواب داد او مرد بزرگوار و کریمی است که نامش در هیچ دهانی نمی گنجد. حجاج دوباره پرسید نظرت درباره خلیفه الان یعنی عبدالملک مروان چیست؟ این بار بیابانگرد خاموش بود و حرفی نزد. حجاج دوباره پرسید چرا جواب مرا نمی دهی؟ نظرت را درباره عبدالملک پرسیدم که همکنون خلیفه است. بیابانگرد جواب داد او آدم بد و خبیثی است. حجاج که انتظار چنین پاسخ کوبنده ای را نداشت پرسید چرا؟ دلیلت چیست؟ بیابانگرد جواب داد خطایی از این خلیفه ناخلف سر زده که تمام شرق و غرب جهان از خطای اون پر شده و برای سیاهی نامه اعمالش همین کافی است. حجاج با کنجکاوی پرسید چه خطایی؟ بگو من هم بدونم. بیابانگرد با ناراحتی و خشم گفت خلیفه یه آدم ظالم و فاسق و فاجر و بدکاری به نام حجاج رو به عنوان حاکم مسلمانان گماشته که این مرد فاسد در ظلم حد و مرزی نمیشناسه. هیچ کس از ظلم اون در امان نیست. هر جنبده‌ای در این سرزمین از ظلم اون ناله میکنه و آهش به آسمون است. خدا لعنتش کنه. خدا نسلش رو از رو زمین برداره انشاءالله. قطعه قطعه بدنش را در دهان سگان ببینم. بیابانگرد همین گونه حجاج را نفرین میکرد و حجاج هم حرفی نمیزد. در همین لحظه مرغی از درختی پرواز کرد و ناله‌ای سر داد. مرد نگاهی به حجاج کرد و از اون پرسید راستی تو کیستی؟ حجاج گفت داشتی میگفتی ادامه بده، چه اهمیتی داره من کیستم؟ من هم بنده ای از بندگان خدا هستم. در همین لحظه گرد و خاکی از دور آشکار شد و اونها سپاهیان حجاج بودند. سپاه به حجاج و بیابان نشین نزدیک شد و به احترام حجاج همه سربازان از اسب پیاده شدن و در برابر اون تعظیم کردند. بیابان نشین وقتی اونها رو دید رنگ از روش پرید و به خودش گفت بدبخت شدم. حجاج از دور پوزخندی زد و به سپاهیانش گفت تا اون بیابان نشین رو هم همراه بیاورند. روز بعد حجاج موقع غذا به خدمتکارانش گفت آن بیابان نشین را نزد من بیاورید. آنان رفتند و بیابان نشین را آوردند. بیابان نشین وقتی نزد حجاج رسید گفت سلام علیکم ای امیر بزرگوار. حجاج بهش گفت البته من مثل تو جواب نمیدهم. علیکم السلام. خب غذا میخوری؟ بیابان نشین گفت خب سفره شماست، اگه اجازه بدید حتما میخورم. حجاج گفت اجازه میدم، بفرما غذا بخور، من دیگه مثل تو مهمون نوازی نمیکنم. بیابان نشین بیدرنگ نشست و شروع به غذا خوردن کرد. در حین غذا خوردن هم آهسته با خودش میگفت تا اینجاش که به خیر گذشت، انشاءالله پس از غذا هم به خیر بگذرد. حجاج صدای بیابانگرد شنید و گفت دیروز یادت میاد؟ بیابان نشین لقمه را به سختی قورت داد و نگاهی به حجاج کرد. حجاج گفت میدانی دیروز چه بلایی بر سر من آوردی؟ هیچ کس در تمام عمرم با من آنگونه رفتار نکرده بود. بیابان نشین با خونسردی به غذا خوردن ادامه داد و گفت خدا آخر عاقبت همه را به خیر کند جناب امیر. دیروز راز میان من و شماست، گذشته است، لطفاً آن را برای دیگران فاش نکنید. حجاج گفت واقعا پر رو هستی، باشد من آن را فاش نمی کنم، اما دو راه را جلوی پای تو می گذارم تا یکی را انتخاب کنی. اول اینکه از تو می خواهم در کاخ من باشی و یکی از نزدیکان من شوی. دوم اینکه تو را نزد خلیفه عبدالملک مروان میفرستم و همه آنچه را هم که درباره او گفتی برایش خواهم گفت. بیابان نشید که دید در بد مخمسه افتاده با شوخ طبعی گفت البته راه سومی هم وجود دارد. حجاج با تعجب پرسید راه سوم؟ چه راهی؟ بیابان نشین به آهستگی گفت اینکه جناب امیر اجازه دهد من به بیابان و نزد شترها برگردم و دیگر نه من شما را ببینم نه شما مرا.
به نظرم این از دوره قبلی خیلی بهتر باشد. حجاج از شنیدن این حرف خندش گرفت و گفت مثل اینکه من حریف زبان تو نیستم. بعد هم اجازه داد او به صحرا برگردد. آفتاب دوست. مأمون خدمتکاری داشت که مسئول نظافت حمام و دستشویی بود. هر چند روز یک بار هم یک سطل آفتابه گم می شد. اون خدمتکار به مسئول مالی مأمون مراجعه می کرد و پول می گرفت تا آفتابه و سطل جدیدی بخره. این دزدی‌ها بارها تکرار شد. روزی مأمون که از این دزدی‌ها کلافه شده بود به مسئول نظافت خود گفت می شود لطف کنی یکی از این آفتابه ها رو هم به ما بفروشی؟ مسئول نظافت گفت بله چرا نمیشه. بعد هم همان آفتابه‌ای که در دست داشت به مأمون داد و گفت جناب خلیفه این آفتابه تقدیم شما، این را 2 دینار به شما می فروشم. مأمون 2 دینار از جیبش در آورد و به اون داد و زمانی که مأمون میخواست پول رو دست آن مرد بگذارد دستش را گرفت و به اون گفت با این پول قول میدهی که این آفتابه از دستت در امان باشد و هر روز ما با یک آفتابه جدید مواجه نشویم؟ آن مرد گفت بله مطمئن باشید. مأمون هم پول رو به اون داد. داستان بعدی، دزدی در دربار انوشیروان. انوشیروان به مناسبت عید نوروز جشنی رو برگزار کرده بود. در میانه های مجلس دید یکی از مهمانان که از بستگانش هم بود جامی طلایی برداشت و در زیر لباس خود پنهان کرد. اما در اون لحظه انوشیروان چیزی نگفت. وقتی مجلس جشن تمام شد خدمتکار که مسئول جمع‌آوری جام‌های طلا بود دید که یکی از اونها کم شده. ناگهان فریاد زد هیچ کس از مجلس بیرون نره، یکی از جام‌ها گم شده و برای یافتن اون باید همه مهمونا رو بگردم. انوشیروان که همه ماجرا رو میدونست و دزد رو هم میشناخت به خدمتکارش گفت اگر جام من گم شده دیگه باید بیخیال شد. کسی که اون رو دزدیده دیگه اون رو بر نخواهد گردوند. چند روزی از این ماجرا گذشت. روزی همان دزد نزد انوشیروان آمد در حالی که لباسهای جدید و تمیزی پوشیده بود. انوشیروان با پوزخندی به اون گفت از همان است و منظور اون این بود که آیا این لباسهای نو به خاطر جامی است که همان شب دزدیدی؟ دزد هم که فهمید انوشیروان همه چیز را متوجه شده با خونسردی دامنش را بالا زد و کفشهایش را به انوشیروان نشان داد و گفت این کفشها هم از همان است. انوشیروان از این حرف خندش گرفت و فهمید آن دزد خیلی نیازمند بوده، به همین دلیل او را بخشید. بریم سراغ داستان بعدی. ابن مقفع از مترجمان بزرگ زمان خودش بود که کتاب‌های بسیاری رو از زبان پهلوی ساسانی به عربی ترجمه کرده بود. روزی اون در مجلسی سخن میگفت. سخن بدانجا کشید که ابن مقفع درباره کتابخانه‌های بزرگ هند حرف زد. در بین حرفاش گفت فقط کتابایی که حکمای هند نوشتن بر 100 شتر قابل حمل و نقله. پادشاه هندیان از حکیمان خواست آن کتاب‌ها را بر 2 شتر بار کنند. حکیمان از بین اون همه کتاب آثاری رو برگزیدن که بر 2 شتر قابل حمل و نقل باشه. سپس پادشاه از اونا خواست که کتابای بار اون 2 شتر رو توی 4 جمله خلاصه کنن. سخن که به اینجا رسید همه دوست داشتن بدونن اون 4 تا جمله چی بوده. ابن مقفع گفت اولین جمله این که پادشاهان باید با زیر دستان خودشون با عدالت رفتار کنند. دومین جمله این که زیر دستان پادشاه نیکوکار باشند. سومین جمله این که تا وقتی گرسنه نشدند به سمت غذا نروند و چون سیر شدند دست از غذا بکشند. و در نهایت 4مین که زنان و مردان به هم نگاه ناپاک نیندازند. حکمت‌های 4 پادشاه. حکیمی در مجلسی میگفت 4 پادشاه قدرتمند هر کدام یک حکمت بیان میکردند. وقتی آن حکمت‌ها را با هم مقایسه کردند
فهمیدن همهشان در حقیقت یک حرف مهم را گفتند. از حکیم پرسیدند آن پادشاهان کدامند؟ آن حکمت ها چیست؟ حکیم پاسخ داد اولین پادشاه کسری انوشیروان است که گفته است از حرفی که نگفتم هیچگاه پشیمان نیستم و چه بسا حرفهایی بر زبان آوردم که اینک از بیانش پشیمانم. دومین پادشاه قیصر روم است که گفته من بر آن چیزی که نگفتم قدرت بیشتری دارم و بر سخنی که گفتم دیگر هیچ قدرتی ندارم. یعنی من میتوانم حرفی را که نزدم دوباره بر زبان بیاورم، اما نمیتوانم حرفی را که زدم دوباره پنهان کنم. پادشاه سوم خاقان چین است که گفته کار سخت این است که از حرف زده ناراحت باشم، اما کار راحت این است که حرفم را پنهان کنم و نگویم. پادشاه چهارم هم ملک هند است که گفته حرفی که از زبان من خارج شده دیگر قادر نیستم بر آن مسلط باشم و طبق نظر خودم تغییرش دهم، ولی سخنی را که هنوز نگفتم می توانم به هر شکلی خواستم تغییرش دهم و بیان کنم. بریم سراغ داستان بعدی. تحفه شگفت‌انگیز. پادشاه سرزمین هند هدایای بسیاری رو به همراه طبیبی به دربار خلیفه بغداد فرستاد. طبیب وقتی به دربار خلیفه رسید به خلیفه گفت 3 چیز آوردم که فقط پادشاهان باید اونو داشته باشن، جز شاهان کسی توانایی ندارد که این تحفه شگفت‌انگیز رو داشته باشه. خلیفه با شنیدن این حرف شاد شد. پرسید خب اون 3 چیز گرانبها چیه؟ طبیب گفت اول رنگی که موی سفید را سیاه کند به گونه‌ای که هیچگاه سفید نشود. دوم معجونی دارم که پس از نوشیدن آن هر چه غذا بخورید هیچ عوارض چاقی و شکم دردی نخواهد داشت. سومی هم دارویی که قدرت شهوت را 100 چندان می کند. خلیفه با شنیدن این حرفها لحظه‌ای به فکر فرو رفت. بعد سر بلند کرد و به طبیب گفت من از پادشاه هند بیش از اینها توقع داشتم، زیرا گمان می‌کردم حکیمی دانا را نزد ما فرستاده. اول بار هم که تو را دیدم گمان کردم خیلی داناتر از این حرفها باشی. طبیب علت این سخنان خلیفه را پرسید. خلیفه گفت کسی که طالب رنگی است که موی را تا ابد سیاه کند، غرور سر تا پای وجودش را فرا گرفته و انسانی حیله‌گر است که می‌خواهد حقایق پیری را با یک رنگ بپوشاند. درباره آن معجون هم بدان که من آنقدر پرخور و شکم پرست نیستم. در ضمن گرسنگی نوعی بیماری است که با آب و غذا درمان می شود و من با خوردن آن معجون خود را بیمار نمی کنم که همیشه نیاز به خوردن داشته باشم. و اما درباره آن دارویی هم که حس شهوت را برانگیزد باید عرض کنم شهوت یکی از شعبه های جنون و دیوانگی است و دیوانگی دور از شأن من است. داستان بعدی. مجلس بحث علمی. انوشیروان مجلسی علمی برپا کرد و در اون برجسته ترین دانشمند هند و روم رو نزد خودش فراخواند. در این مجلس علاوه بر این 2 دانشمند بزرگ، مهر حکیم وزیر مخصوص و دانشمند طراز اول انوشیروان هم حضور داشت. بحث علمی بالا گرفت و مباحث پیچیده در خصوص مسائل گوناگون مطرح شد. بعد سخن به اینجا رسید که سخت ترین چیزها چیست؟ حکیم هندی پاسخ داد کسی که بیمار باشد و اندوه بسیاری هم در دلش سنگینی کند، به نظرم تحمل درد و اندوه با هم خیلی سخت است. حکیم رومی گفت به نظرم پیری و ناتوانی به همراه تنگ دستی است. اگر کسی پیر شود و از مال دنیا هم بهره‌ای نداشته باشد، این سخت ترین چیزی است که در دنیا وجود دارد. نوبت به بزرگمهر رسید. گفت نزدیکی مرگ و ناتوانی در انجام کار نیک سخت ترین چیز است. اگر کسی مرگش فرا رسد
و نتواند کار نیکی را انجام دهد به نظر من سخت‌ترین مرحله در زندگی است. حکمای روم و هند این سخن بزرگمهر رو بیشتر تایید کردند. داستان بعدی. پند به پادشاه. پادشاهی حکیمی رو نزد خودش فرا خواند و از اون خواست پندی نیکو به اون بده. حکیم گفت میگم، ولی آیا جناب پادشاه قول میدی که هر سوالی کردم به درستی و بدون حیله پاسخ بده؟ پادشاه جواب داد آره قول میدم. حکیم از پادشاه پرسید تو پول رو بیشتر دوست داری یا دشمن رو؟ پادشاه گفت خب مشخصه که پول رو بیشتر دوست دارم. عقل هم همین گونه حکم میکنه. حکیم گفت پس چرا جناب پادشاه آن چیزی را که بیشتر از همه دوست دارد در این جهان می نهد و آن چیزی را که دشمن می دارد با خود به جهان دیگری می برد؟ منظورم این است که چرا جناب پادشاه سیم و زر را با خود به آخرت نمی برد ولی دشمنی با مردم رو که عذاب سختی هم دارد با خود به جهان دیگر می برد؟ منظور حکیم از این پند این بود که پادشاه کمتر به مردم ظلم کنه. پادشاه زود متوجه منظور حکیم شد. تأملی کرد و گفت الحق که بهترین پند رو به من دادی. داستان بعدی. چرا به ما سر نمیزنی؟ پادشاهی با درویش دوست بود. این دو هر روز یکدیگر رو میدیدند، با هم حرف میزدند و روزگار خوشی رو میگذروندند. روزی درویش حس کرد که نزد پادشاه خیلی راحت نیست، اما هرچه فکر کرد دلیلش رو نیافت. پس از چندین روز سرانجام درویش فهمید که دلیل این ناراحتی در پیش پادشاه اینه که اونها هر روز همدیگر رو ملاقات میکنن. اگر این ملاقات کمتر بشه او بهتر خواهد شد. درویش پس از آن دیگر کمتر به حضور شاه میرفت تا اینکه تا چندین ماه از رفتن نزد پادشاه سر باز میزد. روزی شاه او رو در گذرگاهی دید. با خوشحالی نزد درویش رفت و ازش پرسید جناب درویش کم پیدا شدی، چرا به ما سر نمیزنی؟ دلمون برات تنگ شده. درویش پاسخ داد دوست دارم جناب پادشاه از نیامدنم سوال کند تا اینکه دلیل آمدنم را بپرسد. اهمیت کار یا مرد؟ یکی از کارداران اسکندر مردی نیک سیرت و مهربان بود. وظایفش رو به خوبی انجام میداد. اون شغل مهمی رو در کاخ اسکندر بر عهده داشت. روزی اسکندر به خاطر سخنچینی اطرافیان به اون مرد خشم گرفت و از کار برکنارش کرد و شغلی پست و بیارزش به اون مرد داد و شخصی بی ارزه و ناشی رو به جای اون کاردار انتخاب کرد. اسکندر روزی کاردار نخست رو فرا خونده از اون پرسید خب بگو ببینم شغل جدید چگونه است؟ آن مرد پاسخ داد خوب است، من راضیم. اسکندر پرسید آیا دوست نداشتی که شغل مهمتری به تو میدادم؟ آن مرد پاسخ داد شغل نیست که انسان را مهم می کند، بلکه این انسان است که با انجام کار درست شغلش را مهم می کند. اسکندر از این جواب دندان شکن به خودش آمد و شغل آن مرد را به او برگرداند. خیلی ممنون که همچنان همراه ما هستین. برامون کامنت بذارین. خب دوستان عزیز بریم آخرین حکایت جامی رو بشنویم به اسم جاسوسان اردشیر. حکیمی میگفت هر پادشاه باید جاسوسان بسیار خبره و کاردان و مطمئن داشته باشد تا هر اتفاقی که در اطرافش میافتد بی کم و کاس به گوش او برساند. و یکی از مهمترین پادشاهانی که این شیوه را در پیش گرفته بود اردشیر بود. از حکیم پرسیدند مگر اردشیر چگونه رفتار میکرد؟ پاسخ داد اردشیر جاسوسانی بسیار حرفه‌ای داشت که اونقدر در کار خود ماهر بودند که هرگاه اول صبح خدمتکاران و سرداران و سربازان به خدمت اون میرفتن اردشیر به اونا میگفت که دیشب چه خورده و چقدر خوابیده و چه حرفایی زدن. مردم هم خیلی وقتا فکر میکردن اردشیر با فرشتگان آسمان ارتباط دارد و هر صبح آنها هستن که گزارش رفتار اطرافیانش رو به اون میدن. خب عزیزان امیدوارم که لذت برده باشین. منتظر کامنت های زیباتون زیر همین پست هستم.
یادتون نره کانال منو سابسکرایب کنید، زنگوله رو روشن کنید. خدایا رو نگهدارتون.